اگه یه وقت خواستی به یکی بگی تو واسه من مگه چی کار کردی، این ویدیوها رو حتما ببین. چند روز پیش رو موتور بودم، این دستکشام دستم بود، اینا از این کامباز دیگه باد و آب و اینا ازش رد میشه. بعد تلفنم زنگ خورد، خب نمیتونستم این سبزه رو بزنم که وصل بشه. اینا دستم در آوردم، با یه دستم موبایل دستم صحبت کردم و چون مقصد نزدیک بود دیگه این یکی دستم نکردم. وقتی رسیدم مقصد دیدم این قندیل بسته، یعنی یخ زده بود ولی این سرد بود. این توانش انقدر که گرمت کنه، این همه تلاششو داره میکنه. دوست پسرته، دوست دخترته، مادرته، پدرته، برادرته، رفیقته، همسایته. یه وقت میبینی همه تلاششو داره میکنه، دلخواه تو نیست ولی داره تلاششو میکنه. یه ذره معرفت داشته باشید این تلاشه رو ببین.